گویند در زمانی که آقا محمد خان در یکی از مسافرت‌های جنگی خود بود، از طرف یکی از خانهای ترکستان برای رساندن جواب نامه‌ای سفیری به دربار ایران آمد. اعیان کشور مدتی وی را معطل کردند، شاه نیامد. از طرف دیگر سفیر هم بیتابی میکرد و میگفت تأخیر من موجب نگرانی و مؤاخذه از من خواهد شد. رجال دربار بعد از مشاوره قرار گذاشتند خواهر شاه در تالار سلطنتی پشت پرده بنشیند و سفیر را بپذیرد و نطق او را بشنود و نامه او را توسط خواجه سرا دریافت کند و مرخص شود. زهرمارخان رئیس ایل افشار که نام اصلی او نصرالله و به واسطه اخم و عبوسیش این لقب را دریافت کرده بود، از قضیه خبردار شد. یا واقعا از روی تعصب این کار را منافی عفت میپنداشت، یا برای اینکه بدون استشار از او این امر صورت گرفته بود خود را به نفهمی زد و شلاق خود را به کمر زده در اندرون شاه رفت که وارد اندرون شود و خواهر شاه را برای این عمل منافی عفت شلاق‌کاری نماید. خواجه سراها به هر ترتیبی بود خواهر شاه را از کتک خوردن نجات دادند. آقا محمد خان بعد از برگشت از سفر از واقعه مستحضر شد و امر داد زهرمارخان را بیاورند و در دیگ بجوشانند. همه می دانستند که نادانی و تعصب و افراط در دولتخواهی زهرمارخان را به این جسارت واداشته و بنابراین قابل ترحم است. از طرف دیگر برای چند هزار نفر ایل افشار که در 12 فرسخی تهران هستند و ممکن است بر اثر این اقدام به شورش و بی‌نظمی قیام کنند چه باید کرد؟ ولی استبداد رأی شاه هم هیچ شفاعتی را نمیپذیرفت. هیچ کس نمیخواست در این موضوع حرفی بزند. در هر حال دشقمان در حیات جلوی عمارت اقامتگاه سلطنتی مشغول مقدمات اجرای حکمند و گرماگرم دیگ را جوش میآورند. زهرمارخان را هم آورده، جبه و لباس روی او را کنده، با پیراهن و شلوار در گوشه‌ای واداشتند. یکی از رجال درباری از بزنات شاه فهمید که خودش هم از این حکم سخت پشیمان و یا از شورش ایل افشار نگران است و برای بخشش برخلاف عادت خود پی شفاعت کننده می‌گردد. همین که مطلب را فهمید جلو آمد و عرض کرد قبله عالم سلامت باشد. بر خود شاه هم پوشیده نیست که زهرمارخان در این جسارت عظیم قصد توهین به خواهر شاه را نداشته. به عقیده خود از راه دولتخواهی و تعصب در شاه پرستی این گناه ابلهانه را مرتکب شده و جای آن است که بر این احمق رحمت آورند و او را تصدق فرمایند. همین که شاه در مقابل این شفاعت به عادت خود انکاری نکرد، باقی رجال هم به جرأت آمدند و هر یک چیزی بر نفع محکوم به عرض رساندند. بالاخره با چند تا فحش به زهرمارخان او را عفو کرده و این درست در موقعی بود که دیگ جوش آمده بود و دشخیم ها به یقه محکوم چسبیده بودند و او را نزدیک می آوردند که اگر یک لحظه خبر عفو شاه دیرتر به پای دیگ می رسید آبگوشت افشاری پخته می شد. از صدای عفو فرمودند فراش باشید دشخیم ها دست از گریبان محکوم برداشتند، ولی با کمال تعجب دیدند زهرمارخان با عجله به سمت نردبانی که کنار دیگ گذاشتند می رود. جلوی او را گرفتند و گفتند مگر نشنیدید که شاه شما را بخشیده است؟ گفت چرا؟ اما زهرمار از لب دیگ بر نمی گردد و دشخیمان را عقب میراند و میخواهد از نردبان بالا رود و خود را در دیگ بیندازد. البته دشخیم ها ممانعت میکردند و مدتی این کشمکش در کار بود تا بالاخره به امر فراش باشی دیگ آب جوش را سرنگون نمودند و وسیله انتحار خان افشار را از بین بردند. جمله زهرمار از لب دیگ بر نمیگردد امروز در نظایر این ماجرا به کار میرود. محل استعمال این مثل مواردی است که کسی از فرط خشم و غضب جلوتر از مدعی بر ضد منافع یا مصالح خود قدم بردارد و یا به قصد مظلوم نمایی به زیان رسانی به خود اقدام می کند.